سوره نمل یعنی مورچه در مکه نازل شده است و از 93 آیت عبارت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. طاسین تلك آیات القرآن و کتاب مبین. تا سین این آیات قرآن و کتاب روشن است که معنایش واضح و شامل علمها و حکمتها و شریعت هاست. هدى و بشرى للمؤمنین. آیات قرآن رهنما است در دنیا و آخرت و خوش خبر است برای مؤمنان. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. صفت آنان این است که 5 وقت نماز را مکمل می‌گزارند و حق زکات فرضی را پوره به مستحقانش می‌دهند و به ثواب و عقاب روز قیامت یقین دارند. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. بیگمان کسانی که به آخرت ایمان نمی آورند عملهای بد آنها را در نظرشان بیاراستیم، پس آنها در این دنیا سرگردان و حیران می شوند و گمان دارند که در عمل نیکوکاری میکنند. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. آنها همان کسانی اند که برایشان در دنیا عذاب بد است و آنها در آخرت زیانکارترینند. وَإِنَّكَ لَتُلَقَّى الْقُرْآنَ مِنْ لَدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ. تو ای رسول کسی هستی که قرآن از جانب الله حکیم و دانا به تو نازل می شود. اذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. به یاد آر قصه موسی را هنگامی که از مدین به مصر سفر می کرد. به خانواده خود گفت بیستید، من از دور آتش دیدم و زودی که از آن برایتان خبر از راه، یعنی موسی با خانوادهش در شب راه را گم کردند. بیاورم یا پاره آتش شاید گرم شود. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. چون به نزد آتش رسید الله ندایش داد که مبارک باد کسی که درون آتش است، مراد فرشتگان است و آن که در کنار آن است و پاک است الله یکتا، آن پروردگاری جهانیان است. یا موسی انه انا الله العزیز الحکیم. الله با خبر داد ای موسی من الله پیروزمند هستم بر دشمنانم و حکیم هستم در کارها و آفرینش خود. و الق عصاک فلما رآها تهتز كأنها جان
وَلَّى مُدْبِرًا وَلَمْ يُعَقِّبْ يَا مُوسَى لَا تَخَفْ إِنِّي لَا يَخَافُ لَدَيَّ الْمُرْسَلُونَ. ای موسی، عصای خود را بیفکن. چون عصا را دید که مانند مار می جنبد، گریز آن بازگشت و به عقیب ننگریست. الله به او خبر داد: ای موسی، مترس، هر آینه پیامبران نباید که در نزد من بترسند، إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحیم. مگر کسی که گناه کرده باشد و پس توبه کند و بدی را به نیکی تبدیل نماید، پس بیگمان من آمرزنده و مهربان هستم. وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. و دست خود را به گریبان خود درآر تا سفید شده به هیچ عیب بیرون آید، با 9 معجزه، یعنی عصا، دست، قحطی، آفت میوه ها، طوفان، ملخ، شبوشک، قورباغه و خون. نزد فرعون و قومش برو که آنها مردم فاسقند. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين. چون نشانه های روشنی ما را دیدند که بر حق دلالت میکرد، گفتند این جادوی آشکارا است. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. و آن معجزات الهی را از روی ستمگری و سرکشی انکار کردند و حال آن که دلهایشان به یقین داشت که اینها معجزات الهی هستند. پس بینگر ای رسول که آخری کار فسادکاران چگونه بود، یعنی الله آنها را نابود کرد و در دریا غرقشان کرد. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. ما به داوود و سلیمان دانشی بزرگ دادیم. آن دو گفتند سپاس از آن الله است که ما را بر بسیاری از بندگان مؤمن خود برتری داد. یعنی در این آیت دلیل است بر بزرگی علم و منزله اهل علم. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. و سلیمان وارث داوود شد، یعنی در پیامبری علم و ملک. و سلیمان گفت ای مردم، به ما زبان پرندگان آموختند و از هر نعمت ارزانی داشتند. بیگمان این فضل آشکار است که از دیگران ما را برتری دادند. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. لشکرهای سلیمان از جن و آدمی و پرندگان گرد آورده شدند. آنگاه نگاه داشته شدند تا همه آنها به یکدیگر بپیوندند. حتی
إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. پس حرکت کردند تا به وادی مرچگان رسیدند. مرچه گفت ای مرچگان، بلانه های خود درآید تا سلیمان و لشکریانش شما را پایمال نکنند در حالی که نمیفهمند. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. سلیمان از سخنی آن مرچه به تبسم کرد و گفت ای پروردگار من، مرا توفیق ده تا شکر نعمت تو را که بر من و پدر و مادر من ارزانی داشته ای به جای آورم و توفیق عطا فرما تا کارهای شایسته کنم که تو خوشنود شوی و مرا به رحمت خود در شمار بندگان شایسته درآر. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. و سلیمان میان پرندگان جستجو کرد و گفت چرا هدهد را نمی بینم؟ یا او از غایبان است؟ پس یقین دانست که او غایب است. گفت لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. حتما هدهد را به سخت‌ترین طرز عذابش میکنم یا سرش را میبرم مگر آن که برای من دلیل روشنی بیاورد. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. دیری نگذشته بود که هدهد بیامد و گفت به چیز دست یافتم که تو دست نیافته بودی و از سرزمینی سبع، یعنی یکی از مضافات‌های دیرینی من، برایت خبری درست آوردم. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. زنی را یافتم که بر آنها پادشاهی می کند و از هر نعمت برخوردار است و تختی بزرگ دارد. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. دیدم که خود و مردمش به جای الله یکتا آفتاب را سجده می کنند و شیطان اعمالشان را در نظرشان بیاراسته است و از راه الله گمراهشان کرده است، چنان که رای هدایت نخواهند دید. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. شیطان این کار و راه و رویش باطل را که در آن قرار داشتند برایشان آراسته بود تا سجده نکنند برای الله که چیزی پوشیده را در آسمان ها و زمین بیرون می آورد، از باران و نباتات و آنچه مخفی است آشکار می کند و هرچی را پنهان می دارد یا آشکار می سازد می داند.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. الله که جز او معبودی بر حق نیست، پروردگار عرش عظیم است. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. گفت یعنی سلیمان برای هدهد اکنون بینگریم که راست گفته ای یا در شمار دروغگویانی. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. این نامه مرا ببر و بر اهل سبا بیفکن، سپس یکسو شو و بینگر که چی جواب میدهند. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. ملکه سبا گفت ای بزرگان، نامه گرامی به سوی من افکنده شد. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحیم. همان نامه از سلیمان است و سرآغاز آن چنین است: به نام الله بخشاینده مهربان. الا تعلوا علی وأتونی مسلمین. بر من تکبر نکنید در آن چیزهایی که شما را به آن دعوت می نمایم و تسلیم شده نزد من بیایید. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. ملکه گفت ای بزرگان، در کار من رأی بدهید که من هیچگاه بی رأی و مشورت شما کار نکرده ام. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. گفتند ما قدرتمندان و صاحبانی نبرد سخت هستیم. کارها به دست توست. بینگر که چی فرمان میدهی و ما همیشه فرمان بردار تو هستیم. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. ملکه گفت پادشاهان چون به شهر درآیند با کشتن و اسیر گرفتن مردم ویرانش میکنند و عزیزانش را خوار میسازند و همچنین میکنند. و اینی مرسلة الیهم بهدیة فناظرة بما یرجع المرسلون. ملکه گفت من حتما هدیه نزدشان میفرستم و می نگرم که فرستادگان چی جواب می آورند. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهدیتكم تفرحون. چون فرستاده ملکه نزد سلیمان آمد، سلیمان گفت آیا می خواهید به مال مرا یاری کنید؟ آنچه الله به من داده بهتر است از آنچه به شما داده است، بلکه این شما هستید که به هدیه‌تان شادمان می شوید، اما من به آن دلخوش نمی شوم و به مال دنیا نیاز ندارم. ارجع إليهم فلنأتينهم
بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. سلیمان به فرستاده ملکه می گوید اکنون همراهی هدیه‌ات به نزدشان باز کرد. پس البته با لشکرانی به سوی آنها خواهیم آمد که هرگز طاقت آن را نداشته باشند و آنها را از آن سرزمین با خواری و پستی بیرون خواهیم کرد. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. سلیمان گفت ای بزرگان، کدام از شما تخت او را پیش از آن که فرمان بردار شده نزد من آید برایم می آورید؟ قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. عفریت یعنی جن بسیار چالاک و قوی از میان جنها گفت من قبل از آن که از جایت برخیزی آن را نزد تو حاضر می کنم که من بر این کار هم توانایم و هم امین و چیزی را از آن کم و عوض نخواهم کرد. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. و آن کس که از علم کتاب الهی بهره داشت گفت البته من پیش از آن که چشم بر هم زنی یعنی میژه زنی آن را نزد تو می آورم. پس سلیمان به او رخصت داد. او دعا کرد و تخت ملکه آورده شد. چون آن را نزد خود دید گفت این بخشش پروردگار من است تا مرا بیازماید که سپاس گذارم یا ناسپاسی می کنم. پس هر کی سپاس گوید برای خود گفته است و هر کی ناشکری کند هر آینه پروردگار من بی نیاز و کریم است. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. گفت تختش را برای امتحان دیگرگون کنید ببینیم آن را میشناسد یا از آنهاست که باز نتوانند شناخت. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. چون ملکه سبا آمد برایش گفتند آیا تخت تو چنین بود؟ گفت گویا این همان است و ما پیش از این آگاه شده بودیم به قدرت الله و حق بودن پیامبری سلیمان علیه السلام و مسلمان و فرمان بردار هستیم. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. و آنچه به جای الله یکتا می پرستید یعنی آفتاب پرستی او را از راه اسلام باز داشته بود زیرا او یعنی ملکه حقیقتاً در زمره کافران بود. قیل لها ادخل الصرح
فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمین. گفتند یعنی به بلقیس یعنی نامی ملکه سبا به صحن قصر درآی. چون آن را بدید پنداشت که حوضی پر از آب است. دامن از ساقهایش برگرفت. سلیمان گفت این صحنه است صاف از شیشه، پس حاجت به دامن برزدن نیست. ملکه گفت ای پروردگار من، هر آینه من با شریک آوردن به خویشتن ستم کردم و اینک با سلیمان در برابر پروردگار جهانیان تسلیم شدم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. و به قوم ثمود برادرشان صالح را فرستادیم که الله یکتا را بپرستید و با الله شریک میارید. هنگامی که صالح آنها را به یکتا پرستی دعوت کرد، ناگهان دو گروه شدند، بعضی مؤمن شدند و بعضی کافر شدند و با یکدیگر به خصومت برخاستند. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. صالح و گروه کافران گفت ای قوم من، چرا پیش از نیکی بر بدی می شتابید و به جای رحمت عذاب الهی را می طلبید؟ چرا از الله آمرزش نمی خواهید تا شاید مورد رحمت قرار گیرید؟ قالوا طيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون. به صالح گفتند ما تو را و یارانت را به فال بد گرفته ایم. صالح به آنها گفت آنچه از نیک و بد به شما می رسد آن بر شما تقدیر کرده شده است و فال بد شما نزد الله است، بلکه شما گروهی هستید که مورد آزمایش قرار می گیرید. وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. در شهر هیجر یعنی شهر صالح علیه السلام که در شمال غربی جزیره عرب واقع بود، 9 مردی ناصالح بودند که در آن سرزمین فساد می کردند و اصلاح نمی کردند. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. گفتند با الله سوگند خورید که حتما بر او یعنی صالح و خانواده‌اش شب خون میزنیم و آنها را میکشیم و چون کسی بر طلب خونش برخیزد بگوییم ما به هنگام هلاکت و نابودی خانواده‌اش حاضر نبودیم و از آنها خبر نداریم و بیگمان ما راست گفتاریم. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. و آنها برای قتل صالح و پیروانش حیله و نیرنگ به کار بردند و ما نیز حیله و تدبیر برای هلاک آنها و نجات صالح و پیروانش اندیشیدیم در حالی که آنها نمیدانستند. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. بینگر ای رسول که عاقبت مکرشان چی شد؟ هر آینه ما آنها و قومشان را به تمامی هلاک کردیم.
فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. آن خانه های آنهاست که به جزای ظلم یعنی شرکی که میکردند خالی از ساکنانش مانده است. هر آینه در این قصه مذکور عبرت است برای گروهی که میدانند. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. آنهایی را که ایمان آورده بودند و پرهیزگار بودند نجات دادیم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون. و لوط را به یاد آر آنگاه که به قوم خود گفت کارهای زشت یعنی لواطه میکنید در حالی که خود سرانجام و زشتی آن را میبینید. أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. آیا شما از روی شهوت به جای زنان به سراغ مردان می روید بلکه شما مردم نادان هستید. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. جواب قوم او این بود که به یکدیگر مسخره آمیزانه گفتند خاندان لوط را از شهر خود بیرون کند که آنها مردمان پاک دامن و پاکیزه جو هستند. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. پس او و خانوادهش را نجات دادیم مگر زنش که مقدر کردیم او از بازماندگان در آن شهر باشد. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. و بارانی از سنگ بر سر آنها بارانیدیم و بارانی بیم داشته شدگان چه بد باران است. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. بگو ای پیامبر سپاس الله را و سلام بر بندگان انتخاب کرده او. آیا الله بهتر است یا آن چیزهایی که شریک او قرار می دهند؟ آنها نه برای خود و نه برای دیگران نفع یا ضرر رسانیدن می توانند. أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. آیا این معبودان باطلی شما بهترند یا کسی که آسمان ها و زمین را آفرید و از آسمان برایتان آب فرستاد و با آن آب باغ‌های خرم و زیبا رایانیدم که شما هرگز توان رایانیدن درختان آن را نداشتید؟ آیا معبود دیگری هست با الله؟ نه، بلکه آنها مردمی هستند از حق کج می روند و بت‌ها را با الله شریک می آورند.
أَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِيَ وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. آیا این بت‌ها بهترند یا کسی که زمین را آرامگاه ساخت و در میان آن دریاها پدید آورد و برای زمین کوه‌ها را ثابت و استوار ساخت و میان دو بحر مانعه قرار داد؟ آیا معبود دیگری هست با الله؟ نه، بلکه اکثر آنها نمی‌دانند. أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ. آیا این بت‌ها بهترند یا کسی که دعای درمانده را چون بخواندش اجابت میکند و رنج از او دور میکند و شما را در زمین جانشین پیشینیان میسازد؟ آیا معبود دیگری هست با الله؟ چی اندک پند میگیرد؟ أَمَّن يَهْدِيكُمْ فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَن يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ تَعَالَى اللَّهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ. آیا این بت‌ها بهترند یا کسی که شما را در تاریکی‌های بیابان و دریا راه می نماید و آن که پیش از باران و رحمتش بادها را به مژده می فرستد؟ آیا معبود دیگری هست با الله؟ الله بهتر است از هر چی شریک او می سازند. أَمَّن يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَمَن يَرْزُقُكُم مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. آیا این معبودان باطل بهترند یا کسی که مخلوقات را می آفریند سپس آنها را باری دیگر باز می گرداند و کسی که از آسمان و زمین به شما روزی می دهد؟ آیا معبود دیگری هست با الله؟ ای پیامبر بگو اگر راست می گوید دلیلتان را بیاورید. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. ای پیامبر بگو هیچ کس در آسمان ها و زمین غیب را نمی داند مگر الله و نیز نمی داند چی وقت زنده می شوند. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. بلکه علم مشرکان در آخرت تکامل می‌یابد و حال و احوال قیامت را در آخرت به چشم سر می‌بینند، اما کمال علمشان در آخرت هیچ سود به حالشان ندارد، بلکه آنها در دنیا از وجود آخرت در شک قرار دارند، بلکه آنها در مورد آن کردیلند و چیزی از دلیل‌های آخرت را درک نمی کنند. وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون. کافران گفتند آیا هنگامی که ما
و پدرانمان خاک شدیم آیا باز زنده می شویم و از گورها بیرون آورده می شویم؟ لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. به درستی با ما و پدرانمان هم پیش از این چنین وعده، یعنی وعده به وقوع قیامت داده بودند. اگر این امر راست بود می آمد. اینها چیز جز افسانه های پیشینیان نیست. قل سیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبة المجرمین. ای پیامبر، برای آنها بگو در زمین سیر کنید و بینگرید که پایانی کاری گناهگاران چگونه بوده است و الله نیز به شما چنین کند اگر از کفرتان باز نگردید. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. و بر ایمان نآوردن آنها اندوهگین مباش و از حیله که می اندیشیدند دلتنگ مشو. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. و ای پیامبر، مشرکان قومت به تو می گویند اگر راست می گوید آن وعده قیامت چه وقت خواهد بود؟ قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون. ای پیامبر بگو شاید بعضی از آنچه را که به شتاب می طلبید به شما نزدیک شده باشد. وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ. و بیگمان پروردگار تو فضل خود را بر مردم ارزانی می دارد و بر معصیت کردنشان آنها را زود به عذاب گرفتار نمی کند، ولی اکثر آنها شکر نمی گذارند. وَإِنَّ رَبَّكَ لَيَعْلَمُ مَا تُكِنُّ صُدُورُهُمْ وَمَا يُعْلِنُونَ. و هر آینه پروردگار تو می داند که چی چیز را در دل نهان کردند و چی چیز را آشکار می سازند. وَمَا مِنْ غَائِبَةٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. و هیچ پنهان در آسمان و زمین نیست مگر آن که در کتاب روشن لوح محفوظ نوشته شده است. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. هر آینه این قرآن بسیاری از چیزهای را که بنی اسرائیل در آن اختلاف دارند برایشان حکایت می کند. وَإِنَّهُ لَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. و براستی قرآن برای مؤمنان هدایت و رحمت است. إِنَّ رَبَّكَ يَقْضِي بَيْنَهُم بِحُكْمِهِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ. البته پروردگار تو در قیامت به حکم خود میانشان داوری می کند که او پیروزمند است. حکم او را بازگردانیده نمی شود و داناست که حق را از باطل جدا می کند. فتوکل علی الله انک علی الحق المبین. پس ای پیامبر به الله توکل کن که بیشک تو بر دین راستی روشن هستی. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. ای پیامبر،
هر آینه تو نمیتوانی سخنت را به مردگان بشنوانی و به گوش کارانی که از تو روی میگردانند سخنت را برسانی. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. تو نمیتوانی کوران را از گمراهیشان باز کردانی و راه نمایی. تو تنها میتوانی سخن خود را به کسانی بشنوانی که به آیات ما ایمان دارند، پس آنها در برابر حق تسلیم شدگان هستند. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. و هنگامی که سرکشی مردم زیاد گردید، فرمانی عذاب بر آنها واقع شود و حادثه های قیامت نزدیک شود، برایشان جنبنده از زمین بیرون می آوریم که با آنان سخن بگوید که آن مردم هر آینه به آیات ما یقین نمی آوردند. و یوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. روزی که از هر ملت گروه را از آنان که آیات ما را دروغ می برآوردند گرد می آوریم و آنان را تا رسیدن دیگران نگاه داشته می شود. بعد از آن برای حساب برده می شوند. حتی اذا جاءوا قال اكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما ام ماذا كنتم تعملون. تا چون به سرزمین محشر برسند الله می فرماید آیا شما آیات ما را دروغ می برآوردید که آن آیات دلالت بر توحید من بود و حال آن که دانش شما آن را فرا نگرفته بود؟ آن چی کاری بود که می کردید؟ و وقع القول علیهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. به خاطر ستمی که کرده اند حکم عذاب بر آنها واقع می شود، پس آنها هیچ سخنی نمی گویند چون که دلیل و حجت ندارند. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. آیا نمی بینند که شب را پدید آوردیم تا در آن بیارامند و روز را روشنی بخشیدیم تا برای کسب معاش بیرون آیند؟ البته در این امور برای مؤمنان نشانه های روشن است. و یوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. به یاد آر ای پیامبر روزی که در سور دمیده شود و همه کسانی که در آسمان ها و زمین هستند مگر آن که الله بخواهد از حول سور بترسند و همه خوار و ذلیل به پیشگاه او تعالی بیایند. و ترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. و کوه‌ها را ببینی و آنها را بر جای ایستاده پنداری حال آن که آنها به صورت ابر می روند
این کار الله است که هر چیزی را محکم و استوار ساخته است. البته او به هر چی میکنید از نیک و بد آگاه است. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. هر کس که کار نیکو کند، یعنی چون ایمان به الله و اخلاص در طاعت، بهتر از آن را مکافات گیرد که رضا و خوشنودی پروردگار است. و نیکوکاران از وحشت آن روز که قیامت فرا می رسد و از ترس و خوف مردم را فرا می گیرد در امان باشند و غم و اندوه و نگرانی ها از آنها دور باشد. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. و آنان را که کارهای بد می کنند، یعنی چون شرک و معصیت، سرنگون در آتش اندازند و با آنها سرزنش کرده گفته شود آیا جز موافق کارهایی که در دنیا کرده جزا داده می شود؟ انما امرت ان اعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وامرت ان اكون من المسلمين. ای پیامبر بگو هر آینه به من فرمان شده است که تنها پروردگار این شهر مکه را بپرستم، شهری را که الله که همه چیز از آن اوست حرمتش نهاده و آن را حرم امن و امان ساخته است و در آن کشتن انسان یا ظلم به کسی و یا ذبح حیوان یا کندن گیاه و درخت آن حرام حکم گردیده است و امر شدم که از مسلمانان باشم. وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. و به من فرموده شد که این قرآن را تلاوت کنم، پس هر کی هدایت یافت به نفع خود هدایت یافته است و هر کی گمراه شد بگو هر آینه من از بیم دهندگان هستم. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. و بگو ای پیامبر برای مشرکان قومت سپاه الله راست آیات خود را در وجود شما و در آسمان و زمین به شما خواهد نمود تا آنها را بشناسید و پروردگار تو از هر کاری که میکنید بخبر نیست. از قرآن کریم و ترجمه معنای آن در روش تفسیری میسر به زبان تاجیکی. این ترجمه معنای پره و کامل قرآن را نمیدهد. این تنها ترجمه معنا است و هر جای اگر مؤلف کتاب و یا ما به خطا راه داده باشیم الله ما را ببخشد. آمین.